سلام، جوساپ 82 مرکز دبی تلویزیون ایران در تاریخ 25 جون سال 2011 و 4 تیر ماه سال 1390 با تشکر از اسپانسرهای جوساپ، شرکت انجلز که بیش از یک سال و نیمه که اسپانسر قسمت‌های مختلف جوساپ هست، و دانو بیلدینگ متریال که به اسپانسرهای برنامه جوساپ پیوسته ازش متشکریم، و ابن بطوطه گیت هتل، هتلی که در برنامه دیستینیشن دوبای سحر عزیز برای شما به صورت کامل در دو قسمت این هتل رو معرفی کرده. به هر صورت با تشکر از این شرکت ها و مدیران محترمش که جوساپ رو حمایت میکنن، و با تشکر از شما عزیزان که با دیدن جوساپ و ارسال اظهار نظرهاتون در مورد قسمت‌های مختلف جوساپ ما رو یاری میکنید که برنامه‌های بهتری رو به مناظر شما عزیزان بیاریم. با هم دیگه بریم اولین کلیپ جوساپ 82 رو ببینیم از مجید علیپور به نام کمتر کسی. کمتر کسی رو دیدم به دل بشین اینقدر، میونه صد تا عاشق ساده بشه زبون زد. تن زمین بلرزه همیشه زیر پاهاش، سیاهی شب تا سار بخوره رو موهاش. کمتر کسی رو دیدم انقدر باشه عاشق، بعد گذشت چند سال بمونه مثل سابق. We'll be right back.
آیا گم کرده ای دارین شما؟ آیا خودتون تا حالا گم شدین در یک محیطی که هیچ کسی رو نشناسین و کسی هم نتونه کمکتون بکنه؟ من واسم تا حالا پیش نیومده و امیدوارم پیشم نیاد، چون شرایط خیلی سختیه. میخوام براتون در مورد شخصی صحبت کنم به نام نور محمد طاهری. نور محمد طاهری فردی ایرانی است که در تصویر مشاهده میکنید عکس ایشون رو در بیمارستان. خبری از گارف نیوز هست در تاریخ 17 جون هفته گذشته اعلام شد این خبر که پلیس دبی به دنبال آشنایان این مرد میگرده و یا کسانی که ایشون رو بشناسن. در سال 2009 هنگامی که حال بسیار بدی داشت، پلیس دبی اونو پیدا میکنه و از اون موقع تا کنون این هموطن عزیز ما نور محمد طاهری در بستر بیماری است، در یکی از بیمارستان‌های دبی بستری است و پلیس دبی کمک میخواد از کسانی که این تصویر رو میشناسن. نور محمد طاهری هموطن ایرانی ما در امارات در دبی، و اطلاع دادن که اگر کسی این مرد 59 ساله ایرانی رو میشناسه با پلیس دبی تماس بگیره با شماره تلفن 04-609-55-55 و یا مستقیما با پلیس ایستگاه قصیص تماس بگیره در دبی با شماره 04-263-11-11. اگر هم گرفتن شماره براتون سخت بود، میتونید با دفتر ما در دبی تماس داشته باشید. آنچه از دستمون بر بیاد در ارتباط دادن کوتاهی نخواهیم کرد. امیدواریم که هر کس گم شده ای داره به زودی زود ظرف همین ساعتها و روزها گم شدهش برگرده براش. اتومبیل سازان ایتالیایی، این اسطورگان ساخت اتومبیل‌های اسپورت، از ابتدا تا کنون سازندگان و مصرف کنندگان این صنعت رو با سازه‌های خود دچار حیرت زدگی کردند. در اول مارچ 2011 در نمایشگاه اتومبیل ژنو، ایتالیایی‌ها از اتومبیلی پرده برداری کردند که یک بار دیگه همه رو شگفت زده کرد. اتومبیلی درنده که ساخته شرکت لامبورگینیه و جانشین برادر بزرگتر خودش مارچلاگوئه. لامبورگینی به یاد یک گاو مسابقاتی اسپانیایی که در سال 1993 همه رقبای خودش رو کنار زد و اسمش آوانتادور بود، نام این مدل رو آوانتادور گذاشته. موتور این اتومبیل 6500 سی سی و 12 سیلندر وی شکله که توانایی ایجاد 691 اسب بخار رو داره. دو دیفرانسیل و 7 دنده نیمه اتوماتیک. زمان 0 تا 100 کیلومترش تنها 2.9 ثانیه است و ماکسیموم سرعتش به 350 کیلومتر در ساعت می‌رسد. از این مدل با بدنه فلزی تنها 4000 دستگاه و با بدنه فیبر کربنی 500 دستگاه تولید خواهد شد. از اونجایی که آوانتادور یک خودرو سوپر اسپورت به حساب میاد، محیط داخلی اون تا حدودی ساده و شاید کمی سخت و ناخوشاینده، ولی امکانات متمایزی در اون طراحی شده تا این گول سرکش رو کنترل کنه. کنترل جریان بنزین در پیستون‌ها، کنترل فشار گرانشی فرمان، کنترل لغزش دیفرانسیل عقب و تغییر برنامه تعویض دنده در شرایط متفاوت از شاخص‌ترین امکانات جانبی این اتومبیل به حساب میاد. قیمت آوانتادور در امارات از 1,350,000 درهم شروع میشه.
دوستان، امیدواریم این برنامه هم مورد توجهتون قرار گرفته باشه. اگر مایلین تا اتومبیل مورد نظر شما در این برنامه معرفی بشه، برای ما به آدرس testdrive@itngroup.me ایمیل بفرستید. تا برنامه بعدی، خدا نگهدار. داشتم این خبر آرتیه رو میخوندم در این آیپدی که خلاصه زندگی ما رو نجات داده. خدا عمر بده این کسانی که در راه پیشرفت تکنولوژی گام برمیدارن و خدا ماها همه رو هم حفظ بکنه که بهینه استفاده میکنیم از این تکنولوژی ها. ولی به هر حال جدا از خبر آرتیه که میخوام براتون بگم، این موضوع باعث شد که واقعا به این فکر بکنیم. بعض وقتا من به این خیلی فکر میکنم، اتفاقاتی میفته که منو برمیگردونه به این که واقعا انسانها 200 سال پیش، 500 سال پیش، حالا اصلا صحبت از 1 میلیون و نمیدونم هزارهای قبل و این حرفا نمیکنم که اصلا به این صورت نبوده، بشریت این شکلی نبوده، یه جور دیگه بوده. این بحث تکامل که رسیده به دنیای امروز ما، که ما امروز با یک بشکن زدن به منازل شما عزیزان میایم، با 1/100 ثانیه تغییرات و تحولات جهان به اطلاع شما میرسه و انقلابات مختلف نامهای مختلفی گرفته، ولی انتقال اطلاعات آیتی و مبحث آیتی و انقلابی که این روزها در سراسر جهان میبینیم رخ میده در مسائل مختلف، که انقلاب اطلاعاتیه در حقیقت. این اطلاعات هستش که داره دگرگونی ایجاد میکنه و سرعت رسیدن اطلاعات. و وقتی به این چیزا فکر میکنم، یه هواپیمای ساده که ما خیلی راحت بلیط میخریم سوار میشیم که بریم به سرعت به کارامون برسیم، وقتی تو آسمون پرواز میکنه نگاهش میکنم، میگم خدایا اگر یه مثلا 300 سال پیش آدمایی هم چیزی رو آسمون میدیدن نماز وحشت میخوندن فکر کنم. یا همین تو دبی که راه میریم میبینم که شاهراهای بزرگ اتومبیل‌ها حرکت میکنن، یه چیز آبی رنگ خیلی خوشگل دست راستون بالا داره میره جلو، بهش میگن مترو. اون بغل میبینیم یه مثلا قایق زرد رنگ خیلی تندرو هم داره، بهش میگن واتر تاکسی، تاکسی آبی داره یکی رو جا به جا میکنه. هر جوری که آدم دور و بر نگاه میکنه میبینه تحولات به صورت خیلی هیجان‌آوری داره رخ میده. و از خیلی ها شاید سوال بکنن که چه آرزویی داری، آدم ها آرزوهای مختلفی بگن از دارایی ها و چیزهای معنوی یا چیزهای مختلف، ولی به واقع من اینو همیشه گفتم و الانم با شما تقسیم میکنم این آرزومو. من دوست داشتم اگر ممکن میبود در هر 100 سال 10 سال از زندگیمون سپری میکردم. یعنی اگه قرار مثلا من الان در خدمت شما که نشستم در عنفوان جوانی در 52 سالگی دارم به سر میبرم، یعنی اگر مثلا قرار باشه 70 سال عمر کنم، نمیدونم حالا اگه فردا بیافتیم بمیریم، بازم ما میگیم خدا رو شکر زندگی کردیم، تلاش کردیم. همیشه من سعی کردم از لحظاتم راضی باشم و بهترش کنم. ولی به هر صورت اگه مثلا 60 سال عمر کنیم، 70 سال عمر داشته باشم، دوست داشتم که از زمانی که تشخیص میدم، یعنی از سن 15 سالگی به نظرم میاد، خاطرات قبل از 15 سالگی فقط شیرینه، خاطرات درسی و زندگی و تحول انگیز نیست برای زندگیمون. به هر حال فقط دوست داریم اون دوران و کودکی و نوجوانیمونو. ولی دوست داشتم مثلا هر 100 سال 10 سال زندگیمو، مثلا تو قرن 22 10 سال طلب داشتم میمدم قرن 22 هم با همون اندوخته ها و خاطرات. و پیمان داره میخنده، واسه چی داری میخندی تو پیمان؟ هر کی آرزویی داره خب. ولی من جدی میگم، یعنی دوست داشتم ببینم این بشریت قراره تا کجا پیش بره. ما بچه که بودیم پیشتازان فضا یه سریالی بود، آقای اسپاک با کاپیتان و خلاصه چند نفر که تو سفینه بودن میرفتن توی استوانه های انرژی، اونجا قرار میگرفتن و منتقل میشدن به محلی که اراده میکردن و قرار بود برن، یعنی از طریق انتقال انرژی.
دیگه هواپیما و بلیط و اینترنت و نمیدونم این حرفای هم در کار نبود، فقط انتقال انرژی. میخندیدیم اون موقع ها و همینجوری میگفتیم چه تخیلاتی داره آدم، ولی الان من دارم لمس میکنم اتفاقاتی که ما فکرشو هم نمیکردیم و به نظرمون چقدر جالب میومد. داستانهای ژول ورن رو وقتی کودک بودیم میخوندیم، بچه بودیم برای اون میخوندن، و همینطور که به جلو میادیم میبینیم نه، همه اتفاقات داره رخ میده. و یه روزی هم آقای اسپاک یکی از ماها خواهیم بود که در محفظه انرژی قرار میگیریم و منتقل میشیم به یه قسمت دیگه که میخوایم. سفرها به صورت انتقال مولکول و انتقال انرژی صورت میگیره. نمیدونم، به هر حال از بحث RTA چون بحث ارتباط و جاده و رسوندن از یه نقطه به یه نقطه دیگه است، اومدیم به این بحث. داشتم از همین آیپدی که این داستان رو شروع کرد براتون صحبت میکردم و میخوندم خبر RTA رو، که RTA همون اداره راه و ترابری هست، Road and Transport Authority، همون اداره راه و ترابری خودمون هست که تو ایران میگیم، اعلام کرده که سپتامبر امسال، یعنی همین بعد ماه رمضان، توی شهریور یه پل هوایی میخواد روی میدون الحوض بزنه. میدون الحوض یا میدون داک توی امیرس رود که خیلی فاصله کمی هم با ما داره، چند دقیقه بیشتر نیست، توی نقشه هم دارین به یه جورایی کسایی که با دبی آشنایی دارن میتونن ببیننش. این دایره دست چپیه رو که میبینین که یه خط قهوه‌ای رنگ هم روش داره عبور میکنه، این همین پله به نظرم باشه که از روی اون مسیر داره عبور میکنه بره. خیلی ترافیک امیرس رود رو کم میکنه. بسیار میدان بزرگی هست که به جبل علی راه داره و از این طرف هم میاد برای امیرس رود و میاد برای البرشا، منطقه کاری که دفتر مام هست، و به صورت کامل این پروژه در سال 2013 تموم میشه و دو تا پروژه بزرگ دیگه هم در راه داره. ممنون پیمان جان. دو تا پروژه بزرگ دیگه هم در راه داره RTA که 1.5 میلیارد درهم بودجه‌ای که برآورد شده برای این پروژه ها. RTA قصد داره که خیلی خوبم هست و ما علارغم رکود اقتصادی شدیدی که در جهان حاکمه و در دبی هم به هر حال ما هم در کار خودمون باش مواجه هستیم، همه به هر حال مصادف شده با کارهاشون و زندگیشون این واقعه رکود اقتصادی. ولی من حرکت های ساختاری در دبی رو اگرچه سرعتش کم شده ولی همچنان فعال و زنده میبینم و خیلی هم خوشحالم. همین جلوی دفتر خود ما با اینکه با یک سال تاخیر ولی انجام شد، این راهی که باید میزدن و پلی که باید میزدن. پروژه ها معمولا بین یک سال تا یک سال و نیم تاخیر داره. یکی از پروژه های خیلی مهم RTA پروژه تراموایی هستش که در صفوه و جمیرا داره میزنه که خیلی کمک میکنه به کسانی که در اون منطقه زندگی میکنن و شهر رو مدرن تر میکنه. به حال RTA ازش متشکریم. ما در دبی داره کار رو انجام میده، با چنگ و دندون پروژه ها رو انجام میده، اگرچه یه سری نابسامانی شهری هم درست میشه ولی همه به جون میخرن، مثل قضیه متروی که یه مقدار نابسامانی شهری درست کرد ولی امروز همه دارن لذتشو میبرن و جبران اون کندی سرعت امروز زندگی ها داره جبران میکنه، جبران اون داره میشه. به هر صورت خواستیم اطلاع بدیم به شما دوستان عزیزی که در جبل علی زندگی میکنید یا در منطقه جبل علی کار میکنید در اون منطقه و یا برعکس در دبی زندگی میکنید و یا کار میکنید در رفت و آمد میخواهید باشید، یه چیز حدود فکر کنم بین 15 تا 20 دقیقه وقتتون سیف میشه با این پلی که زده شده بر روی میدان الحوض که میدان بسیار بزرگی هم هست. بد نیست اگه دوستان آمادگی داشته باشن ظرف همین روزهای آینده و هفته آینده، اگرچه گرمم داره میشه و گرما، آقای شبخیز تا همین دیروز که دبی تشریف داشتن دیگه این روزهای آخر کلافه شده بودن از گرما، AC دفتر ما هم درست کار نمیکرد دیگه، خلاصه میدیدم که این ساعت رو نگاه میکنن و زمان رو میشمارن که چجوری زودتر از دفتر برن به قرارهای بیرونشون برسن. ولی به هر حال با همین گرمایی که بدتر از اینم در راه داریم ما در ماه جولای و ماه آگست، بعد نیست که گزارش تو شهر ما بچه‌ها درست بکنن و ببینیم آخرین خیابون‌ها و راه‌ها و جاده‌ها چجوریه. DSS هم هست و جشنواره تابستونیه، سه چهار تا بهانه رو میشه با هم دیگه قاطی کرد تا یک گزارش قشنگ از دبی تابستونی به مناظر شما
عزیزان بیاریم با کارهایی که RTA اداره راه و ترابری داره برای دبی انجام میده. سلام دوستان، با یک دیگه از برنامه‌های بزک با شما هستیم. امیدوارم که روز خوبی رو سپری کرده باشین. با هم دیگه میریم یه گزارشی رو میبینیم که بچه‌ها تهیه کردند. یه گزارش خیلی جالب، مطمئنم که تا به حال در مورد دختر شایسته و میس ورد زیاد شنیدید و برنامه‌های متعددی دیدین، ولی این بار برنامه پسر شایسته بود که در دبی برگزار شد و کمپانی آموزشگاه و آرایشگاه گوگوش با مدیریت خانم شراره یکی از برگزار کننده های این برنامه بودند و همینطور اسپانسر این هفته بزک و یکی از داورای این برنامه هم بودن. برنامه بسیار جالبی بود. با هم میریم و این گزارش رو میبینیم. سلام میکنم خدمت شما بینندگان عزیز. در فستیوال جالب و دیدنی پسران شایسته در دبی هستیم. بله درسته، پسران شایسته. امشب قراره که پسر شایسته یعنی به اسم آقای دبی در دبی انتخاب بشه، پس با هم میبینیم. شدیم که یکی از داورای این مسابقه یک خانم ایرانی هستن به نام خانم شراره. به همین خاطر منتظر موندیم تا بتونیم یه مصاحبه کوتاهی با ایشون داشته باشیم. با ما باشید. Thank you.
همونطور که قولش رو دادیم در خدمت خانم شراره هستیم و ازشون میخواییم که راجع به خودشون و چگونگی این مسابقه برای ما توضیح بدن. سلام خانم شراره. سلام. خواهش میکنم. شراره هستم، عضو هیئت داوران برنامه مستر دوبای 2011. برای اولین بار بود که این برنامه برای مدل‌های مرد دوبای انجام میشد و از طرف کمپانی گوگوش اسپانسر این برنامه هستیم. عزیز، صحبت از اسپانسری شد و همچنین در مورد کمپانی و فعالیت های شما. اگر لطف کنید در مورد کمپانی و فعالیت های اخیرتون برای ما توضیح بدید. مرسی. خواهش میکنم. خوشحالم از اینکه کادر حرفه‌ای رو در اختیار داریم برای خدمت به تمامی سالن دارایی که دوست دارن از بهترین محصولات، تکنیک ها و ماشین های روز دنیا استفاده کنن برای خدمت به مشتریاشون. نیاز نیست که از همه نمایشگاه های دنیا دیدن کنید. شما میتونید از خدمات معرفی، آموزش و فروش محصولات این کمپانی استفاده کنید و از مدرک معتبر ما که توسط دانشگاه های دبی تایید میشه استفاده کنید. خب خیلی ممنون از شما. امیدوارم که در برنامه‌های بعدی شاهد فعالیت های شما باشیم. ممنونم. خب بسیار برنامه جالبی بود، امیدوارم که شما هم لذت برده باشین. در آخر برنامه، برنامه رو با توصیه بزک به پایان میرسونیم. توصیه‌ای که برای این هفته بزک براتون در نظر گرفتیم در مورد نکاتی که لازمه بدونید در هنگام سفر، فصل تابستونه و همه زیاد سفر میکنیم و لازمه بدونیم که چه کارهایی رو باید در طول سفرمون انجام بدیم. خب در پروازهای طولانی یادتون باشه که حتما به اندازه کافی آب بنوشین، چون هم بدنتون دیهایدریت نشه و همینطور از جلوگیری بکنه از خشکی پوستتون در هنگام پرواز. نکته بعدی این که قبل از رفتن به هواپیما حتما یادتون باشه که به پوستتون یه مرطوب کننده قوی بزنید، چون که این باعث میشه که رطوبت پوستتون در اثر فشار هوای داخل هواپیما از بین نره و پوستتون مرطوب و با طراوت بمونه. نکته بعدی این که تا اونجایی که میتونید آرایش نکنید در طول سفر، استفاده از کرم پودر و سایر پودرها و حتی رژگونه رو فراموش کنید و به جاش از مرطوب کننده استفاده کنید، چه در طول سفر چه در قبل سفر و همینطور در بعد از سفر که از خشک شدن بیش از حد پوستتون جلوگیری بشه. و نکته دیگه که اسپری آب رو همیشه همراهتون داشته باشید. اسپری آب رو هم میتونید خودتون تهیه کنید ببرید و هم که میتونید از سوپرمارکت ها تهیه کنید و در طول پرواز به صورتتون اسپری کنید. و نکته دیگه این که برای خوش نشدن پوست لبتون میتونین از لیپ گلاس استفاده کنید یا لیپ بالم یا همون برق لب که رطوبت لب هاتون در طول پرواز هم حفظ بشه. و نکته دیگه این که از آرایش چشم مثل ریمل، سایه چشم و سایر مواد آرایشی خودداری کنید، چون این کار هم باعث میشه که در آخر پرواز یه میکاپ خیلی بدی داشته باشین و میکاپ چشمتون پخش میشه و همینطور میکاپ کردن آرایش چشم باعث خشکی پوست بیشتر چشم میشه. خب و دیگه این که سعی کنید که زیاد به صورتتون دست نزنید، چون این کار باعث میشه که میکروب ها و باکتری هایی که در هواپیما هست بیشتر به پوست ما انتقال پیدا بکنه، مخصوصا اگر دستاتون تمیز نباشه. و نکته آخرم این که اگر پروازتون طولانیه حتما یادتون باشه که یک مقداری استراحت بکنید و یا بخوابید که باعث بشه که اون استرس و خستگی پرواز از تنتون بیرون بره. خب بسیار عالی، این هم از توصیه بزک این هفته. مجدداً از اسپانسر محترم برنامه‌مون کمپانی آموزشگاه و آرایشگاه گوگوش با مدیریت خانم شراره تشکر میکنیم و شما رو به خدای بزرگ میسپارم تا هفته آینده. خدا نگهدار.
walking down the street, pretty woman, the kind I like to meet, pretty woman. I don't believe you, you're not the truth. No one could look as good as you. Pretty woman. با تشکر بسیار از آنوشگاه عزیز و این برنامه بزک که متحول شده و خیلی جالبتر شده، به خصوص این قسمت که قسمت خاصی هم بود. بزک همیشه مال خانوما بود، یه دفعه آقایون خلاصه گویو چی میگن؟ میگن گویو گوی سبقت را رو بودند. آره گوی سبقت را رو بودند، یه هم چیزایی میگن. به حال آقایون هم حق و حقوقی دارن. به حال ممنون از آنوشگاه که فمینیستی برخورد نمیکنه فقط بگه خانوما، برنامه واسه آقایون هم ترتیب میده. و با تشکر از پیمان و علیرضای عزیز در دو سر MCR، MCR دبی در اینجا و MCR در اتاق فرمان در مرکز لس آنجلس ما، و با تشکر از شما عزیزان که قسمت اول جوساپ 82 رو در 25 جون سال 2011 و 4 تیر سال 1390 شاهد و ناظر بودید. آگهی‌ها رو با هم میبینیم، برمیگردیم برای قسمت دوم جوساپ، با ما باشید. خب با سلام مجدد، خوش آمدید به جوساپ 82. ما از مرکز دبی تلویزیون ایران در خدمت شما عزیزان هستیم در شنبه شبی دیگر به وقت ایران در 4 تیر ماه سال 1389 و 25 جون 2011. میخواستم برم سراغ معرفی یه فیلم، ولی ظاهراً فیلممون با یک مشکلی روبرو شده برای پخش اون تریلرش. به همین خاطر از پیمان عزیز خواهش میکنم که اگر او هم آمادگی داره و موافقه کلیپمون رو پخش بکنیم. کلیپی که همین هفته گذشتم به دست ما رسید از مصطفی حاتمیان هست به نام تقدیر. با هم دیگه کلیپ تقدیر رو میبینیم از مصطفی حاتمیان. قصه تلخ ترانم بی تو از سکوت و مرگه، قصه شروع پاییز، قصه بارون و برگه. شاید این تقدیر من بود که به روزگار به بازم، قصه سکوت عشقا توی تنهایی بسازم. روزگارم بی ترحم بین ما فاصل اندام، بره پرواز و بهت داد واسه من قفصی سا، رفتی و غرور چشمان بی تو بی سنا شکسته، با غروب تلخ چشمان بغض لحظه هم شکسته. We'll be right back.
غم سنگین جدایی دلمو دیوونه کرده، غربت ثانیه هامو اسیر زمونه کرده. با نگاه من غریبه روزا رو بی تو شمردم، بی نفسای تو هم من آرزوم جون سپردم. روزگارم بی طرح و بین ما فاصل انداخت، بر پرواز و بهت داد واسه من قفصی سخت. رفتی یا غرور چشمان بی تو بی صدا شکستم، با غروب تلخ چشمات بغض لحظه هم شکسته. خب اینم یه کلیپ زیبا بود از مصطفی حاتمیان و مرجان کندی اگر اشتباه نکنم. کار بسیار قشنگی هم بود، متفاوت بود ویدئوه. اصلا کار دو صدایی کار قشنگیه، به خصوص که با شرایط خاص ساخته بشه، در محیط‌های خاص ساخته بشه. میگن اسپشیال افکت، اصلا وقتی همه چی اسپشیاله، افکت ها و محیط و کار و ترانه و شعر و احساس همش اسپشیال میشه. به هر حال با تشکر از همه هنرمندای جوان ایرانی، چه داخل ایران چه در خارج از ایران، حالا اونا که داخل ایرانن با محدودیت های بسیار و بیشمار و گاه نفسگیر کاراشون رو انجام میدن و عرضه میکنن هنرشونو، چه در صحنه تئاتر و سینما، در صحنه موسیقی، نقاشی، هر نوع هنری. هنر به هر حال وظیفش اینه که فریاد ما آدم ها باشه، فریاد ما آدم ها، چه در صحنه تئاتر، چه در پرده سینما، چه در این چارچوب تلویزیون که در منازل شما عزیزان یافت میشه و در منازل همه کسانی که فکر کنم در ایران الان زندگی میکنن تلویزیون باشه، غیر از یک بخش بسیار محدود و معدودی که واقعا از حداقل‌ها هم برخوردار نیستند. ای کاش میتونستیم آزادی رو فریاد کنیم. خب مایکل بی از سری فیلم‌های ترانسفورمرها یه فیلم دیگه ساخته. میدونی که این فیلمی که بخوام براتون بگم فیلم سومه. از کجا میدونین؟ آخه یعنی چی میدونین که همه ما عادت کردیم جلوی دوربین که میایم تو حرفا میگیم خب همونجوری که شما میدونین اینجوریه. خب اگه میدونین که ما نباید بگیم. نه نمیدونین، قرار من بهتون بگم. به هر حال از شوخی که بگذریم، مایکل بی قراره فیلم سوم از سری فیلم‌های ترانسفورمرشو که ساخته رو از تاریخ 3 جون در پایان همین هفته در اکران سینماهای دبی ببینیم به نام Dark of the Moon و محل فیلم برداری در کامبوج بوده. 153 دقیقه طول مدت فیلم هست و بودجش هم تقریبا 195 میلیون دلاره. اون 5 میلیون هم مهمون ما 200 میلیون دلار سرراست خرج کردن برای این فیلم. و کماکان جنگ در سایبرترون بین اتوبوت ها و دیسپتیکون ها ادامه داره این جنگ و اتوبوت ها میفهمن که سفینه گروه مقابل در ماه پنهان شده و در یک جنگ آنچنانی میخوان به دست بیارن که رازهای پنهان در این سفینه چیست. صحنه های از فیلم رو با هم دیگه ببینیم. Years from now they're gonna ask where were you when they took over the planet. You
be fine. I promise. It's over. I'm sorry, but it's over. Your faith in us, but never in yourselves. From here, the fight will be your own. دیزنیشن دوباره آماده کنی. خب با عرض معذرت و پوزش از شما بینندگان عزیز که صدایی که نباید میشنیدید شنیدین، یعنی من گفتم دیستینیشن دوبای آماده کن، آماده شد ولی شما هم شنیدین. خب پس شما دیگه لازم نیست من بهتون اطلاع بدم، با هم دیگه بریم دیستینیشن دوبای از سری برنامه‌ای که سهر براتون آماده کرده رو با هم ببینیم و برگردیم به استودیوی ما در دوبای در شنبه شب 4 تیر ماه. برنامه دستینیشن دبی یا مقصد دبی. قبل از هر چیز از سپانسر برنامه‌مون ابن بطوتا گیت هتل تشکر می‌کنیم که از این هفته سپانسر برنامه‌مون شدن. با توجه به اینکه فستیوال تابستونی دبی در حال اجراست، بعد نیست که اینم خدمتتون بگم که ابن بطوتا گیت هتل یه پکیجای استثنایی رو براتون در نظر گرفتن. این رو هم خدمتتون بگم که گزارشی از این هتل در برنامه‌های قبلیمون براتون پخش کردیم. حالا بریم سراغ این پکیج‌های استثنایی ابن بطوتا گیت هتل. در این پکیج‌ها قیمت اتاق‌ها از 395 درهم که حدوداً 108 دلار میشه شروع میشه. خوبی این پکیج اینه که نه تنها شما در یک اتاق عالی در یک هتل 5 ستاره اقامت دارین، بلکه جابجاییتون از این هتل به دبی مال، امارات مال و دریای خصوصی این هتل به صورت رایگانه. پس تا زمانی که این پکیج اعتبار داره با شماره‌ای که در زیر صفحه هست تماس بگیرین و اتاقاتون رو رزرو کنین. از اونجایی که از فستیوال تابستونی دبی یعنی دبی سامر سورپرایز صحبت کردیم، در این فستیوال برنامه‌های تفریحی و سرگرم کننده در گوشه کنار شهر اجرا میشه. همچنین شما از تخفیف‌های ویژه‌ای که در فروشگاه‌های دبی هست میتونین بهره مند بشین. فستیوال تابستونی دبی از سال 1998 شروع به اجرا شد و هر ساله مورد استقبال هرچه بیشتر ساکنین و توریستایی که به این شهر میان قرار میگیره. این فستیوال از تاریخ 1 تیر تا 9 مرداد یعنی 22 جون تا 31 جولای در حال اجراست. پس اگه میخواین از این فرصت استثنایی استفاده کنین و از این تخفیف‌های ویژه‌ای که در مرکز خریداز استفاده کنین، حتماً به شهر دبی در این فصل بیاین و سر بزنین.
برنامه‌های دوبای سامر سورپرایزز برپا کردن مجموعه‌ای به نام مودش فان سیتیه. این مجموعه یک مجموعه سربسته کولرداریه به مساحت 37,000 متر مربع در منطقه به نام ایرپورت اکسپو دوبای در نزدیکی فرودگاه قرار داره. اگه دوست دارین به این مجموعه سر بزنی، شما میتونین از وسایل نقلیه عمومی مثل تاکسی، اتوبوس یا مترو استفاده کنین و به این مجموعه برین. این مجموعه بازی‌های سرگرم کنندهی برای بچه‌ها و نوجوانان گذاشتن و تدارک دیدن. این مجموعه یک مجموعه خانوادگیه و شما میتونین یک روز شاد و هیجان انگیز رو با خانوادتون داشته باشین. در ضمن این رو هم بهتون بگم که در این مجموعه رستوران های فست فود هست که در اونجا میتونید رفع گرسنگی و تشنگی بکنید. خرید و شاپینگ هستن، فصل تابستون بهترین فصل برای خریده، چون از تخفیف‌های ویژه ای از 25% تا 75% میتونین بهره مند بشین و کلی هم خرید برای خودتون بکنین و کلی هم سوغاتی برای دوستا و خانوادهتون ببرین. البته ناگفته نمونه که در بعضی مرکز خریدهای دبی برنامه‌های نمایشی موزیکال اجرا میشه که اگه قصد خرید تو این مرکز خریدا ندارین، میتونین از این برنامه‌ای که برای عموم اجرا میشه رو لذت ببرین. خب این عرصک زرد رنگم که میبینین نمادی از دوبای سامر سورپرایززه که اسمش مودشه. مودش به معنی amazing به انگلیسیه و عالی به فارسی. اگه این عرصک رو در اتوبان، مرکز خرید یا هر جای دیگه دیدین، بدونین که فصل دوبای سامر سورپرایززه که همون سورپرایز های فصل تابستونی دوبیه. عزیزانی که دارای فرزند هستن میتونن فرزندانشون رو در کمپ های تابستونی که همون مودش فرندز کلاب هست ثبت نام کنن. این کلاب برنامه های تفریحی آموزشی برای بچه هاتون تدارک میبینه و اونا رو به گردش های علمی و تفریحی از جمله باغ وحش یا موزه های دبی میبره. و اما برای اون دسته عزیزانی که در ایران هستن و میخوان از این پکیج ها برای بچه هاشون استفاده کنن، میتونن با International Travel Network تماس بگیرن، چون که این شرکت پکیج هایی را در نظر گرفته که شما میتونین بچه هاتون رو
در این کمپ تابستونی بذارین و خودتون با خیال راحت به خرید و گشت و گذار بپردازین. البته ناگفته نمونه، اگه با پکیج های اینترنشنال ترافل نتورک به دبی بیاین، این شرکت اتاقهای مخصوصی در ابن بطوطا گیت هتل براتون در نظر گرفته. خب به آخر برنامه‌مون رسیدیم. امیدوارم که از این برنامه هم لذت برده باشین. فراموش نکنین به فیسبوک پیج ما سر بزنین. نظرات، انتقادات و پیشنهاداتون رو حتما بر ما بفرستین. تا برنامه بعدی و دستینیشن دوبای دیگه، خدا نگهدار. و اینک پرژین ایونتس، بخشی از جوساب در جوساب 82، رویدادها و رخدادهای ایرانیان رو در سراسر جهان به اطلاع شما میرسونیم. نزدیک تابستون داره میشه، فکر کنم فعالیت ها داره کاهش پیدا میکنه. از شما ازدان خواهش میکنیم که با ما در تماس باشید، اطلاعاتون رو به ما برسونید. اگر برنامه‌ای در هر کجای ایران زمین و یا ایرانیانی که در خارج از مملکتمون هنرنمایی میخوام بکنن و برنامه هایی دارن، به ما اطلاع بدید. یه مقدار حجم اطلاعات کم شد هفته گذشته. حتی واقعیت شو بخوایم، ما هم به خاطر حضور و وجود آقای شبخیز که درست متعاقب رفتن خانم حکاک از دبی به آمریکا آقای شبخیز در آمدن، یه مقدار اون فرصت های اصلی که داشتیم برای این بخش از کار محدودتر شد، برای اینکه موضوعات مهم دیگری داشتیم. ولی اطلاعاتی هم که از شما به دست ما رسیده بود خیلی محدود شد. اصلا فکر می‌کنم تابستون که داره راه میرسه یه کمی تنبل میکنه آدم‌ها رو. تنبل نشیم، کار بکنیم، همه با هم دست به دست هم دیگه بدیم، شما برنامه بسازیم، ما هم برنامه‌تون رو معرفی بکنیم. هنرمندان عزیز، میریم به لس آنجلس. در اولین قدم میریم از طریق وبسایتمون www.itngroup.tv و یا itngroup.me در ایران، میریم به سراغ وبسایتمون. وبسایت ما به ما اطلاع میده که فردا آخرین روز نمایش فیلم لطفاً مزاحم نشوید هست در ریگار سینماز لس آنجلس در لایو استادیوم 14. لطفاً مزاحم نشوید یه فیلم اپیزودیک هست که در ژانر واقع‌گرای اجتماعی ساخته شده. در دسته‌بندی ریزنگارانه تر میتونیم فیلمو در زمره فیلم‌های شهری قرار بدیم. روایت فیلم از منظر دانای کل در اختیار یک دوربین کنجکاو و بازیگوش قرار گرفته که به زیبایی در پایان هر اپیزود با یکی از شخصیت‌های اپیزود بعدی همراه میشه و ماجرای تازه رو در شهر پرهیاهوی تهران به تصویر میکشه. پیمان جان فیلمی هم داریم از این که بتونیم ببینیم؟ خب یه کوچولو فیلم رو ببینیم با اینکه وقتمون محدود و تنگه، ببینیم و برگردیم. فقط یادت باشه که تو زندگیمون رو به هم ریختی. خیال می‌کنی مامان بابا چیکار می‌کنن؟ میگن برو طلاق بگی. خدا بخواد می‌خوایم ازدواج کنیم. صیغه 99 سال. بله، زن خوب و پولدارم که این روزا نعمت دیگه. تو اونی نمیش کردی؟ چی بود در باز کردی؟ نه، میر کار داره تلویزیون. کبیر فیلم تقدیم می‌کنه. از کجا منو تعریف کنی؟ این تبدیل، این قویه، این لحین. چی دستت بده؟ بچه‌م. به خدا بعداً پشیمون می‌شی. صدامو در نیار بابا. فقط فرض نیرو جمع شده یه خورده آب بزنه. لطفاً مزاحم نشوید. حاج آقا من سنی ندارم. فکر کردی برای چی این همه دختر جوانو ول کرده اومده چسبیده به شما؟ زن جا افتاده، قدر زندگی رو بیشتر می‌دونه. اینو من نمیگم، آمار میگه. از هر 10 تا زن 8 تاشون یه بار افیش دیگه چگی خوردن. به پایین دست انداز. آقا جان یواش‌تر برو، خدای نکرده یه اتفاق میفته. خب چی بوده؟ چی بوده؟ پس چیکار می‌کنی؟ کار فرهنگی از جان، کار فرهنگی باشه. کارم بلش.
خدا من دیگه وقت ندارم. بله لطفا مزاحم نشوید. در لس آنجلس میریم به تهران، میریم به گالری شمس از طریق وبسایت ما که تا 29 جون یعنی تا 8 تیر ماه هم ادامه داره نمایشگاه نقاشی های فرامرز مختارپور. از 27 خرداد شروع شده، میتونین از ساعت 4 تا 8 بعد از ظهر به استثناء پنجشنبه ها که از ساعت 3 تا 7 بریم به نمایشگاه نقاشی های فرامرز مختارپور در گالری شمس در فرمانی تهران، خیابان سعیدی، کوچه مهمانکده شماره 12. این هم از تهران. از تهران میخوایم یک پرواز بکنیم، بیایم به طرف برای کنسرت سپیده رئیس استاداد، میخوایم بیایم به برکلی در فریت اند سالویج کافی هاوس برکلی. کنسرت سپیده رئیس استاداد هست و گروه موسیقی ایمان وزیری برای یک شنبه هفته آینده 3 جولای هست. در مورد سپیده رئیس استاداد براتون قبلها هم صحبت کردیم که خواننده و نوازنده ایرانی هست که آواز سنتی رو از 9 سالگی نزد خانم پریسا، خواننده شهیر موسیقی اصیل ایرانی که همکنون هم در ایران تشریف دارن، آغاز کرد و بعد از اون از مکاتب از مکتب اساتید بزرگی همچون پرویز مشکاتیان و محمد رضا لطفی بهره برد. بر صورت این برنامه رو در کنار گروه موسیقی ایمان وزیری به روی صحنه میاره در برکلی. اگر موافق هستید قطعه کار از سپیده رئیس استادات رو با هم ببینیم. خب در دانشگاه سانتا کلارا میتونید کنسرت گروه نوا رو شاهد باشید برای شنبه هفته آینده میشه، نه هفته بعدیش، چون برای اینکه 9 جولای هست، برای شنبه 9 جولای میتونید کنسرت گروه نوا رو شاهد باشید. گروه نوا در سال 1177 با هدف بازسازی و اجرای آثار فاخر موسیقی قدیم ایران به سرپرستی امیر حسین نوژن در شیراز تشکیل شد. این گروه تا کنون اجراهای متعددی در شهرهای مختلف کشور خودمون ایران و همچنین دانمارک و جمهوری چک داشته. چک هم از اون جاهاییه که من خیلی دوست دارم ببینم، خیلی از هنرمندان ایرانی هم اونجا برنامه های اجرا کردن. به هر حال در این گروه ناصر شیخزادگان عود می نوازه، نسیم گرگانی دف، شاهین گرگانی تنبک و امیر حسین نوژن ستار و سرپرست گروه هم که همونطور که عرض کردم هست. با هم یه قطعه کوچیکی از کار گروه نوا رو ببینیم که در دانشگاه سانتا کلارا برای شنبه 9 جولای برنامه خواهند داشت. Thank you.
بله، امیر نوژن رو دیدیم در هنگامی که ستار می نواخت. بسیار عالی است، اینم از گروه نوا. یک خبرم براتون بفرستم، فلایرش رو برای ما فرستادن، اطلاعاتش کامل برامون ارسال نکردن، ولی باز هم ازشون متشکریم و از شما باز هم میخوایم که اگر اطلاعاتی درباره برنامه‌های هنری خودتون در سراسر جهان دارین برای ما ارسال کنین تا به اطلاع دیگر عزیزان برسونیم. یک تئاتر کمدی موزیکال هست به نام زهره و منوچهر که در سانتا مونیکا کالج پرفورمینگ آرت سنتر برگزار میشه. یک دونه تریلی هم باید بیاریم همراه خودمون که این اسم این محل رو با خودمون بکشیم جابجا بکنیم. ماشاءالله سانتا مونیکا کالج پرفورمینگ آرت سنتر برای یک شنبه 17 جولای هست و یک تئاتر کمدی موزیکال همونطور که عرض کردم بر اساس داستانی از ایرج میرزا. نام‌های بزرگ و پیشکسوتانی که میشنویم و میبینیم اسامیشون رو در این فلایر: عزیز الله بهادری، صدرالدین زاهد و همینطور آقای شاهرخ مشکین قلم هستن. تنظیم موسیقی هم از کامیار هست. کسانی که علاقمند هستن میتونن در سانتا مونیکا این تئاتر رو ببینن. اگه اطلاعات بیشتری تا زمان اجرای تئاتر به دستمون برسه حتما به سما نظر شما عزیزان میرسونیم. بازم در پایان پرژن ایونت جوساپ 82 به اطلاع شما عزیزان میرسونیم که ما آمادگی داریم تا بلندگوی تبلیغاتی شما عزیزانی باشیم که بتونیم اطلاعات مربوط به برنامه‌های شما رو به گوش و چشم هموطنان عزیزمون در سراسر جهان برسونیم تا از این رهگذر بتونیم قدمی کوچیک در کنار شما برداشته باشیم برای معرفی کارهاتون. اون گروه از عزیزانی که قدرت تبلیغاتی دارند که خب تبلیغاتشون انجام میدن، این کار برای اون بخش از عزیزانی در نظر گرفته شده که از توانایی کافی برای تبلیغات وسیع برخوردار نیستن. گفتیم شاید ما هم بتونیم به عنوان عضو کوچکی از یک شبکه تلویزیونی که در خدمت شما عزیزان هست قدمی کوچک برداریم در کنار شما بزرگان. بسیار ممنون و متشکر هستیم از شما و فکر میکنم که با تایم و ساعتی که میبینم زمانی نداریم، نه پیمان جان، نمیرسیم به قسمت‌های بعدی. بسیار خوب، قسمت‌های بعدی که در نظر داشتیم و می سپاریم به هفته آینده و شما رو هم می سپاریم به خداوند منان و امیدواریم که در هر کجای این کره بزرگ که زندگی می کنید که ما هم یک عناصر و یک تشکیل دهندگان کوچکی از این کره بزرگ هستیم با همه دانش و بینشی که داریم، باز هم در نسبت به این کره و نسبت به کائنات وقتی فکر میکنیم میبینیم ذره بیش نیستیم. به هر حال امیدواریم که مؤید و موفق و پیروز و سربلند باشید و شما رو تا جوساپ 83 به خداوند منان میسپارم. خدا نگهدارتون.